به نام خداوند جان و خرد. داستان بازرگان و طوطی. مثنوی معنوی مولوی، دفتر اول. بازرگانی طوطی زیبایی در قفس داشت. روزی قصد سفر به هندوستان کرد. از اهل خانه و غلامان خود پرسید که دوست دارند چه تحفه‌ای از آن سرزمین برایشان بیاورد. هر کس چیزی گفت و بازرگان به همه وعده داد. بود بازرگان و او را طوطی، در قفس محبوس زیبا طوطی. چون که بازرگان سفر را ساز کرد، سوی هندوستان شدن آغاز کرد. هر غلام و هر کنیزک راز جود، گفت بهر تو چه آرم گوی زود. هر یکی از وی مرادی خواست کرد، جمله را وعده بداد آن نیک مرد. تا اینکه به طوطی رسید، از او نیز همین را پرسید. طوطی درخواست شگفتی کرد. او گفت در هندوستان طوطیان بسیارند. وقتی آنها را دیدی، شرح حال مرا برایشان بازگو کن و بگو طوطی‌ای در قفس دارم که سخت مشتاق و آرزومند دیدار شماست. از شما دادخواهی می کند و راه چاره می جوید. آیا این رواست که من در فراق دیدار شما اینجا و در این زندان بمیرم و شما آزادانه در جنگل و صحرا گردش کنید؟ آیا رسم دوستی است که من در این زندان بپوسم و شما در باغ و گلستان خوش باشید؟ مرد بازرگان پذیرفت که این پیام را به طوطیان هند برساند. وقتی به هندوستان رسید و در صحرا طوطیان بسیاری دید، آن پیام را به آنان بازگو کرد. ناگهان یکی از طوطیان نخست لرزید و بلافاصله افتاد و مرد. بازرگان با دیدن این صحنه به شدت شگفت زده شد. چطور ممکن است پیام یک طوطی باعث مرگ طوطی دیگری شود؟ شاید این دو با هم خویشاوند بودند. بازرگان خود را به شدت سرزنش می‌کرد که چرا این کار را کردم؟ چرا این پیام را رساندم؟ چرا باعث مرگ این پرنده بیچاره شدم؟ کاش زبانم لال شده بود و این کار را نمی کردم. شد پشیمان خواجه از گفت خبر، گفت رفتم در هلاک جانور. این مگر خویش است با آن طوطیک؟ این مگر دو جسم بود و روح یک؟ این چرا کردم؟ چرا دادم پیام؟ سوختم بیچاره را زین گفت خام. پس از اینکه بازرگان کار تجاری خود را در هندوستان به پایان رساند و به شهر و دیار خود بازگشت، هدایای غلامان و کنیزان خود را داد. وقتی به طوطی رسید، ماجرا را به او باز گفت. گفت طوطی ارمغان بنده کو، آنچه گفتی آنچه دیدی بازگو. گفت نی من خود پشیمانم از آن، دست خود خایان و انگشتان گزان. من از رساندن این پیام تو به طوطی چنان پشیمانم که دست خود را گاز میگیرم و انگشتم را از ندامت به دندان میگزم. با خود همواره میگویم چرا بی تدبیری و دیوانگی کردم و پیغام تو را به طوطیان رساندم. من چرا پیغام خامی از گزاف، بردم از بیدانشی و از نشاف. طوطی علت پشیمانی بازرگان را پرسید. بازرگان ماجرا را گفت که وقتی پیام تو را به طوطیان رساندم، یکی از آنان لرزید و افتاد و مرد. به محض اینکه بازرگان ماجرای مردن طوطی را گفت، طوطی زیبای او نیز لرزید و بر کف قفس افتاد. وقتی بازرگان این را دید، از شدت خشم و اندوه کلاه خود را بر زمین زد، گریبان خود را درید و شروع به نوحه سرایی برای طوطی محبوب خود کرد. گفت ای طوطی خوب خوش‌حنین، این چه بودت؟ این چرا گشتی چنین؟ ای دریغا مرغ خوش آواز من، ای دریغا همدم و همراز من، ای دریغا مرغ خوش الحان من، راه روح و روضه و ریحان من. و آنگاه زبان نافرمان خود را سرزنش کرد. ای زبان تو بس زیانی مر مرا، چون تویی گویا چه گویم من تو را؟ ای زبان هم آتش و هم خرمنی، چند این آتش در این خرمن زنی؟ در نهان جان از تو افغان می کند، گرچه هرچه گوییش
آن می کند. ای زبان هم گنج بی پایان تویی، ای زبان هم رنج بی درمان تویی. بازرگان دقایقی خود را گم کرده آه و ناله کرد و سرانجام طوطی را از قفس گرفت و به بیرون انداخت. ناگهان طوطی پرید و بر شاخه درختی نشست. بازرگان که به هیچ وجه انتظار چنین واقعه‌ای را نداشت، حیران طوطی را بر شاخه درخت نگاه می‌کرد و مبهوت مانده بود. وقتی به خود آمد از او پرسید: این چه سری بود؟ آن طوطی چه پاسخ به پیام تو داد که این چنین مرا خام کردی و از قفس پریدی؟ گفت طوطی کو به فعلم پند داد، که رها کن لطف و آواز و وداد. زان که آوازت تو را در بند کرد، خویشتن مرده پی این پند کرد. یعنی ای مطرب شده با عام و خاص، مرده شد چون من که تا یابی خلاص. آن طوطی هندوستان با عمل خود به من پیام فرستاد که ای مرغ در بند، سخن گفتن و آواز و دوستی را رها کن، زیرا این لطافت سخن گفتن و آوای توست که تو را در بند کرده. او مرد تا بتواند چنین پیامی را به من برساند. او با مرگ خود به من پیام فرستاد که ای پرنده در بند که اسباب عیش و طرب دیگران را فراهم می کنی، مانند من بمیر تا از زندان خلاص شوی. تا وقتی که خود نمایی می کنی همواره در رنج و عذاب و در زندان خواهی بود. طوطی چند پند دیگر نیز به بازرگان داد و ودا کرد و پر زد و رفت. بازرگان با خود گفت این کار طوطی پند من است، راه رهایی راه اوست. جان من کمتر ز طوطی کی بود، جان چنین باید که نیکو پی بود. در آخر داستان پیش، یعنی سفیر روم و خلیفه دوم، مولوی ما را به نکته مهمی توجه می دهد و آن اینکه انسان مانند پرنده‌ای زندانی قفس خود است و عین نادانی است اگر در پی رهایی از این زندان نباشد. مرغ کو اندر قفس زندانی است، می نجوید رستن از نادانی است. اکنون در داستان بازرگان و طوطی شاهد مثالی در این زمینه می آورد. طوطی به سبب سخن گفتن شهرت دارد و همین شهرت بسیاری از طوطیان را در قفس اسیر کرده. در این داستان طوطی نماد انسان است. همانطور که پیشتر گفته شد در داستان مرد بقال و طوطی بزرگترین وجه تشابه طوطی با انسان سخن گفتن اوست. بنابراین در بیشتر موارد در داستان‌های مثنوی طوطی نماد انسان است. حالا این انسان در قفس نفس خود اسیر است و راه نجات نمی‌یابد. آن وقت به طوطیان هند پناه می‌برد و از آنها راه چاره می‌جوید. این طوطیان انسان‌های کامل و پیر و مرشدند که راه در خود مردن را نشانش می‌دهند. این شیوه نجات یعنی مردن مجازی از حدیث نبوی بهره گرفته شده که می‌فرماید بمیرید پیش از آن که بمیرید. قبل از آن که مرگ واقعی به سراغتان بیاید در خود بمیرید و این نفس را در خود بکشید. در واقع خودکشی کنید. بدین سبب است که مولوی همواره از این مرگ مجازی سخن میگوید. بمیرید بمیرید در این عشق بمیرید، در این عشق چو مردید همه روح پذیرید. بمیرید بمیرید و از این نفس ببرید، که این نفس چو بند است و شما همچو اسیرید. یکی تیشه بگیرید پی حفره زندان، چو زندان بشکستید همه شاه و امیرید. پیر و مراد این طوطی اسیر نیز همین پیام را به او داد. مولوی میگوید معنی مردن ز طوطی بود نیاز، در نیاز و فقر خود را مرده ساز. طوطی تا هنگامی که خوش سخن می گفت، تا هنگامی که شهرت داشت خود را دارا می دانست. به این دارایی سخن و آوای خود فخر می کرد. اما این ثروت همان دامی بود برای دربند شدن.
قفسی بود برای اسیر بودن. پس مردن در او یک نیاز بود برای از دست دادن این شهرت و دارایی و به سبب همین دارایی بود که دنیا رهایش نمی کرد. پس نیاز او این بود که دارایی خود را از دست بدهد، یعنی فقیر شود. فقیر نه به معنی نادار، بلکه به معنی دور شدن از شهرت کاذب دنیا. این است که مولوی میگوید معنی مردن ز طوطی بود نیاز، در نیاز و فقر خود را مرده ساز. وقتی از این دارایی دنیوی خود دست کشیدی و فقیر شدی، یعنی مانند حضرت سلیمان در عین ثروت و مقام و شهرت و شوکت خود را مسکین دانستی. وقتی مانند طوطی مردی، آن هنگام است که دم حیات بخش عیسی تو را دوباره زنده می کند. همان گونه که پیر چنگی در خود مرد و با دم حضرت حق زنده شد و به بیداری رسید. این قصه از نظر اجتماعی و روانشناسی یکی از پربارترین داستان‌های معنوی است. در این حکایت مولوی به ما توجه می‌دهد که یکی از بندهای مهلک روانی که مرغ جان انسان را در قفس اسیر می‌کند شهرت طلبی است. این بند نامرئی که بسیاری از انسان‌ها اسیر آن هستند و خود نمی‌دانند، کمتر از بندهای واقعی آهنین نیست که پای زندانیان بی‌نوا را می‌بندد و آزادی را از آنان سلب می‌کند. کشتهار خلق بند محکم است، در رهین از بند آهن کی کم است. و شگفتا انسان‌هایی که گرفتار این بیماری اند با اشتیاق در این بند و زندان هستند و از بودن در آن لذت میبرند. بیماری شهرت طلبی چگونه در انسان به وجود می آید؟ مولوی مانند همه روانشناسان یکی از عوامل اصلی آن را تعظیم خلق می داند. هر که دادو حسن خود را در مزاد، صد قضای بد سوی او رو نهاد. کسی که حسن و خوبی‌های خود را به مزایده و فروش می‌گذارد، قضاهایی به سراغش می‌آید. وقتی کسی مدام در پی نشان دادن توانایی‌های خود به حد افراط باشد، گرفتار قضای مربوط به آن می‌شود. همانطور که در شرح داستان هدهد و حضرت سلیمان گفتیم، قضا آن مقتضیاتی است که اگر در یک جا جمع شود، حتما واقعی را به وجود می آورد که از قبل در طرح آفرینش پیش بینی شده. مقتضیات شهرت نخست تعظیم خلق و سپس رشد منیت و خودبینی است و قضای آن نیز سقوط است. اینها مراحل حتمی شهرت طلبی هستند. این قضای شهرت است. به قول مولوی شهرت و سپس منیت در انسان اینگونه رخ می دهد. این یکی به او میگوید در همه دنیا کسی به زیبایی، دانش، کرم و بخشش تو یافت نمی شود و آن یکی میگوید تو چنان انسان با وجودی هستی که هر دو عالم ماده و معنا و همه جانها و روانها در اراده و اختیار تو قرار گرفته. اینش گوید من شوم همراز تو، وانش گوید نی منم انباز تو. اینش گوید نیست چون تو در وجود، در جمال و فضل و در احسان و جود. آنش گوید هر دو عالم آن توست، جمله جانهامان کفیل جان توست. وقتی چنین شد منیت او رشد می کند. او چو بیند خلق را سرمست خویش، از تکبر می رود از دست خویش. این وقت است که شهرت برای شهرت طلب یک نیاز تسکین ناپذیر می شود. این است که گرفتاری های این بند آشکار می گردد. مولوی می گوید چاپلوسی و مهر مردم مکار جهان لقمه دلچسبی است، اما در درون آن آتشی سوزان نهفته است که در پایان کار، یعنی دوره سقوط، دودش ظاهر می شود. لطف و سالوس جهان خوش لقمه ایست، کمترش خور کان پر آتش لقمه ایست. آتشش پنهان و ذوقش آشکار، دود او ظاهر شود پایان کار. برخی گمان می کنند
هیچگاه تحت تأثیر این تملق‌ها و مدح‌های مردم فریب قرار نمی‌گیرند و فوراً به مکر و حیله چاپلوسان پی می‌برند. برای اینکه بدانیم آیا مانند طوطی در این داستان گرفتار قفس چاپلوسی و تملق شده ایم یا نه، مولوی نسخه بسیار ساده‌ای به دست ما می‌دهد و می‌گوید اگر از تعریف مردم خوشحال و از بدگویی آنان غمگین و خشمگین شدی، بدان که در قفس تملق و چاپلوسی گرفتار گشته ای. تو مگو آن مدح را من کی خورم، از طمع میگوید او پی میبرم. مادحت گر هجو گوید برملا، روزها سوزد دلت زان سوزها. گرچه دانی گوز حرمان گفت آن، کان طمع که داشت از تو شد زیان. آن اثر میماندت در اندرون، در مدیح این حالتت هست آزمون. اگر کسی که همیشه تعریف تو را میکرد یک بار از تو انتقاد و بدگویی کند، روزهای بسیار از حرف او میسوزی و در حالی که میدانی او از سر حسادت و یا محروم شدن از سودی که ممکن بود از تو ببرد از تو بدگویی کرده، باز هم زهر این بدگویی روزهای بسیاری در تو باقی میماند، در حالی که تعریف او را خیلی زود از یاد میبری. این است که مولوی هشدار میدهد وقتی به شهرت رسیدی بدان و آگاه باش که دانه باشی مرغکانت برچنند، غنچه باشی کودکانت برکنند. دانه پنهان کن به کلی دام شو، غنچه پنهان کن گیاه بام شو. چرا باید دانه را از مرغکان و غنچه را از کودکان پنهان کرد و خود را گیاه بی ارزش پشت بام ها نشان داد؟ زیرا که اگر شهرت بیابی، آن وقت حیله ها و خشم ها و حسد ها مانند آبی که از مشک ها میریزد بر سرت خواهد بارید. حیله ها و خشم ها و رشک ها بر سرش ریزد چو آب از مشک ها. و در این دنیای سراسر من، روزگارت از دشمنان و دوستان دنیا پرست سیاه می شود. دشمنان او را ز غیرت می درند، دوستان هم روزگارش می برند. رهایی از عشق به شهرت کار سهل و آسانی نیست. مانند بندی آهنین است که به دست و پای تو بستند. کشتهار خلق بند محکم است، در رهین از بند آهن کی کم است. آن کس که گرفتار این بند آهنین شده و همه عمر خود را تلف می کند، مانند کشتکاری است که از دانه پاشیدن بر زمین آماده به کشت غفلت کرده است. او بهای عمر خود و روزگار خود را نمی تواند بفهمد. آنکه غافل بود از کشت بهار، او چه داند قیمت این روزگار. برای رهایی از این بند آهنین شهرت طلبی که تمام عمر انسان را بیهوده تلف می کند چه باید کرد؟ مولوی راههایی ساده ارائه می دهد. در پناه لطف حق باید گریخت، کو هزاران لطف بر ارواح ریخت. باید به خدا پناه بری و از او یاری بخواهی، چرا که پناه بردن به خدا انسان را از همه آفات محفوظ نگه می دارد. تا پناهی یابی آنگه چون پناه، آب و آتش مر تو را گردد سپاه. پناه او چنان است که همه عوامل طبیعت نیز به یاری تو برمیخیزند، حتی اگر چون آب و آتش ضد هم باشند. زیرا همه اجزای طبیعت به دستور آفریدگار در کارند. جمله ذرات زمین و آسمان لشکر حقند گاه امتحان. باد را دیدی که با عادان چه کرد، آب را دیدی که در طوفان چه کرد. آنچه بر فرعون زد آن بحر کین، وانچه با قارون نمودست این زمین. وانچه آن بابیل با آن پیل کرد، وانچه پشه کله نمرود خورد. وانکه سنگ انداخت داوودی به دست، گشت 600 پاره و لشکر شکست. سنگ میبارید بر اعدای لوط، تا که در آب سیه خورند قوت.
گر بگویم از جمادات جهان، عاقلانه یاری پیغمبران. مثنوی چندان شود که 40 شتر، گر کشد عاجز شود از بار پر.